فلولم را ببین غمباده گشته، اثر و سامان بی سامانه گشته. فلولم در میان گلشنها همچو شمع بی پروانه گشته. فلولم با این همه زینتها خراب و ویرانه گشته. فلولم چی کردی پیر و جوانت را، هم پریشان و ماتم زده گشته. وفا ببین دوستان را در میان مردم هم بی خانه گشته. فلولم ماتم انگیز شده امروز، همه بی خانه و بی آشیانه شده امروز. یکی در غم فرزندان خیش می گیرند، دیگری بی پدر و بی برادر گشته امروز. یکی پریشان به حال عزیزانش، دیگری چشم خونبار دیوانه گشته امروز. سلام. عرض تسلیت دارم برای خانواده‌ای که شهید دادن، برای خانواده‌ای که زخمی دارن شفای عاجل میخوایم از بارگاه عزت متعال. بالاخره که آرامم نگرفت، از کابل حرکت کردم و بغلان رسیدم. تاب و توان برای گپ زدن نمانده. اما رقمی که در جریان هستین، سیلاب های پی در پی در بغلان، در پل خمری، در بدخشان، در تخار، اما آسیب جانی رسان، اما آسیب مالی. در صفحات اجتماعی ویدیوهایی که دست به دست می شد، باور بکنین هر لحظه که من می دیدم دلم پر می شد. من نمیفهم چه قسم براتون بگویم. می گفتم کاش که تو میتونستم که یک دفعه چشم پت کنم، باز کنم که من در اونجا هستم، در کنار مردم بغلان هستم. بالاخره که آمدیم. از یک طرف وظیفه ماست، از طرف دیگه گزارش میسازیم. از طرف دیگه درست است که از دست حفیظ امیری چیز نمیه به خاطر کمک. درست است که یک رقم خود را شرمنده میداریم که نمیتونیم کمک بکنیم. ولی اگر گزارش ما 1% باعث شود که مردم ما دست به دست هم بتن، هر کس در حد توان خود کمک بکنه به این مردم، این میرم غنیمت دانسته و به اینجا آمدیم.
به هر صورت ناگزیر هستیم که در هر حالت قوی باشیم. آفات طبیعی از جانب پروردگار است. در اول گفتم به بغلان رسیدیم، از بغلان آمدیم به ولسوالی نهرین، از ولسوالی نهرین هم تیر شدیم آمدیم به ولسوالی برکه، از ولسوالی برکه هم گذشتیم آمدیم به قریه که از همون نقطه که سیل شروع کرد، قریه فلول. خیر ببینی بیادر، از بس که پرسانم کردیم ولی فکر گدوت است. اونمو دره را که شما میبینین از اونمو قسمت سیل خطا میخوره و میایه وی که چی رقم اینجا را زیر و زبر کرده. من نفهم چه قسم براتون بگویم. دریا در اینی قسمت است، دریا در اونو قسمت است که چقدر چقر است، ولی به اندازه 25 متر الی 30 متر گفتن، یک جای 15 متر گفتن که یعنی به همون اندازه بلند بوده ای سیل که آمده یک به یک بارگی اینی طرف و هر چیزی که در رویش آمده دیگه با خود برده. اینجا هم سرمیاشت کمک میکنم. جمعیت هلال احمر افغانی خانهشان آباد، خیر ببینن، زحمت میکشن و از طرف دیگه هم کمک های اولیت تا حد آمده. به هر صورت ما میخوایم در این گزارش هر وطندار که در بغلان متضرر شده و بدخشان و تخوارم خواد رفتیم، اگر زنده بودیم حداقل دلشان خالی شود، حداقل گپی به گفتن داشته باشن، حداقل یک 4 نفر تجار ما وطندار ما که در اینجاست بیرون است ببینه گزارش ما را دست به کار شود، پولی دیگه وطندارای خود اینجا مردم ما را کمک بکنه. در این گزارش من اصلا نمیفهم که قاعده، قانون، نزاکت، اصول اینا را میتونم من نظر بگیرم، یعنی به دلیل از که من تا همینجا که رسیدم دیگه توان گپ زدن هم نبود با بزرگواریتان مرفع بکنیم. ما تو خانواده ما چند تا برده گفت که فعلا 3 تا خانواده ما هیچ معلومش نیست. گفت دیگه از امی 22 خانه 8 تا شهید داریم. شکر که زنده هستی. الله شکر. کس جواب که نمیداد، بعد از تلفنش خاموش شد. چی کنه؟ دل زد، دیوال پیشتم پرید، موبایلم پرید، برنم پرید، زن دادم روش رفت داخلی او. قدرت خداوند دیگه سیلم 2 تقسیم شد، نصف پشی طرف رفت، نصف پشی طرف. ما در وسط زنده ماندیم. بعد بچم دیوالم میگم خدایا محمد چیت. مگر خداوند نگاهش کرده. خدا نگاه کرده. خدایش نگاهش کرده. به خاطر این وضعیت که میبینی با کم اوگار شدن شکر میکشی. سیل تا حلقومشان آمد، میگفتن کاکا بگی که ما مردیم. کسایی که دمی تخت خوابیدن آیا زنده هستن نیستن من اینو نمیفهمم. بله. دم قبرستان سه یک مستفید دارم که بیهوش شغال ساکته کرده. اونم بیچاره واجیانو پیدا شده، طیاره انداخته در قندوز بوده خطایی کرده کم مثلا. تا مدت 2 روز مواد خوراکی از قبیل کباب و پلاو اینا را تا آب و برشان آماده کردیم. حدثی که پیشتر من زده بودم اما تو یک چیز بوده، زیاد مشکلات و جنجال و درد کشیده. نقیب جان، نام نقیب جان است. بله. ما دقیقا شریک هستم نقیب جان. سلامت باش، بخیر برادر ما هستین شما. اما چی کنیم که از دست ما چیز ساخته نیست. چیز ما پیشتر گفتم اگه کمکم شود دیگه در اینجا زندگی دوباره هم دیگه مشکل است. نه، این سنگای کلان و برداشتن و پس زندگی جور کردن هم نه خود زندگی دیگه نمیشه، در خطر هستیم. هیچ چیزی از پایین تا بالا را کلش سیل برده. ما که اول خودم هستم، یک کارگر بچه هستم. ما وقتی سیل خودم نبودم در قندار کارگری رفته بودم، کار میکردم. بعد از او که دما
ساعت 4 بجه روز بود دم زنگ آمد که برده فلول سیل برده. ما 4 بجه وقتی در پدرم زنگ میزدم ما خانواده ما چند تا برده گفت که فعلا 3 تا خانواده ما هیچ معلومش نیست. گفت دیگه اما فامیلای ما در مسجد 22 خانه هستیم. 22 خانه دیگه 70 80 نفر دونم خانه که میبینی دونم جا خدا کشیده نجات یافته کسایی که زنده باقی مانده. بعد از ما که زنگ زدم تا 2 ساعت پدر ما گوشش روشن بود تا 2 ساعت اکثر زنگ میزدم زنگ پیر میکرد ولی کس جوابش نمیداد. بعد از او کس جواب که نمیداد. بعد از او تلفنش خاموش شد. چی کنه؟ از نقیب جان که هست اینجا 3 دانه تاکاو به یولی هست. یک تاکاو اسکواتر کار کرده 2 تاکاو اوجا مونده احتمال داره که اوجا باشه مرده. دیگه از مقامات بالا میخوایم که هر چیز زودتر با مشکل نقیب جان برسه که بسیار مشکل زیاد است. بیخی سراسیمه است بیخی جایش گم کرده حتی نمیفهمه که در کجا میولی ما تاکاو بوده. این تو اولی از تخریب شده. از مقامات بالا میخوایم هر چیز زودتر به چی نقیب جان برسه که بسیار مشکل بیادر ما زیاد است. همیشه ما اومدیم واقعا که قدل ما سوز پیدا کرده هیچ نمیفهمیم مشکل از یا مشکل ماست چون بیادر ماست. دیگه هر چیز زودتر به مشکل ازی برسه که هیچ معلوم نیست. دیگه برچند خودش گفت که به خوی کسی آمده فامیلایشون که ما هم 3 تا دیگه مرده که از گفت ما زیر خاک هستیم. پایان روشیده که میپالیم هیچ جسد از پایان جسد کل پیدا شده جسد ما پیدا نشده. پایان روشیده که اکثرا میپالیم کلای ما گنج پای ما عدس بوده و یکیش اولادم است توته جگرم است اولادم است یکیش پدرم است یکیش بچه باشه که میمون آمده بوده در خانه ما. اینا پایان روشیده نه در داد ما کس میرسه نه در چیزی ما کس میرسه. چی کنیم؟ کار خداوند است. اینجا رم کندن تا به حال هیچ هم تو کوچکترین سرنخ رو پیدا نکردن؟ نه تا والی هیچ پیدا نشده. میگم این اولیا ای تو تخریب شده که هیچ معلوم نیست که اما جای اولی از کجا است. این جای اولیش میفهمه که همیشه است همیشه تکاو دارم لکن این تو امکانات نیست. امکانات باشه که این 3 4 تکاوی که هست اما 3 4 تکاو چی کنه که معلوم شوه که مرده آدم به کجا است. لکن این آدم سراسیمه است. امروز بیادر ماست. امروز غم از غم ماست. باور کو که از دل ما خدا میفهمه و خود ما میفهمیم که هر لحظه ویدیو اجرا میدیدیم. باور کو هیچ اشکای خدا گرفتن میتونستیم. هر چیز زودتر باید با مشکلی مردم رسیدگی شوه که بسیار زیاد درد داره مردم. سعی کو کل نه جایی است نه کدام اولی است نه کدام خانه است. هیچ چیز در مردم نمانده. مالی و جانی به این مردم کدام چیز نمانده. بیخی یعنی تو فکر بکن او بسر و درخت خیز کرده. این دیگه چی بانه بسیار زیاد اول دیگه با مشکل مردم رسیدگی شوه که بسیار زیاد دیگه مردم واقعا ما اومدیم نزدیک دیدیم بسیار ما رو داغدار کرده. چند نفر تعداد فامیل اینجا بود که 3 نفر که بچه باجت است یکی پدرت است؟ ما تعداد فامیل ما 16 تا نفر بود. 16 تا فامیل از 16 نفر 3 نفر گم است. 2 تا بیادرمون زنده فامیل داریم. هردومون اولاد داریم. یک بیادرم دیرون است فامیلش همیشه مونده. دیگه ما جدا بودم بیادرم جدا دیگه پدرم جدا. از ما 4 تا اولاد است یکش رفته. از برادرم یکی اولاد است. از پدرم 4 5 تا اولاد است. ما خودمون 16 تا نفوس بودیم. دم یک خانه یک اولی زندگی میکردیم. اینا 4 5 در داد ما اول توجه ما همیز که از چی توجه میکنیم که اول بیا همه یک چیزی روی کنن مرده ما پیدا شود. دوم ما نه خانه داریم نه زندگی داریم. 2 تا خیمه همیشه داده تا بالا دمون نه کمک کدام نان کدام چی کالای دمون میاد همیشه دیگه کسی چیزی بیا از اون موجا بالا کس ایران نمیاره نمیبینیم دیگه نمیشه هیچ چیز ما تا هنوز ندیدیم. ما خود غم خود هستیم پیش جنازه خود پیش مرده خود میگردیم. هم دیگه کسایی که خانهش خراب نشده او میره کمک میگیره. ما که خانه‌مون خراب است فعلا شهید داریم جنازه داریم چی داریم دمون یک کس کمک میره نه چیزی بیاگم تا میگه چی میگه نه لیست میگیرم میخزه میره کس نه کمک دیدیم نه چیزی بدیم سه به خاطر از اینمی گپای آمدیم که فقط صدایتان ادای مسئولیت بکنیم حداقل 1% بتونیم همین صدایتان برسانیم. گفتن 3 منزل تاکاو بوده اینجا. چطور 3 منزل بوده اینجا نقیب جان؟ 1 منزل یا 3 منزل گفتن؟ اینجا 2 منزل بوده. ما
این میشه تا چی بود اینجا اصلا میمونخانه ما بود در سایه. این ایسا دکان داشتم ما، دکان داشتم به اینجا. همین لب دریا. این میشه لب دریا. این خود سابق اینجا شاید شما نابلد باشین. اینجا مکمل این درک کلش خانه بود. دکانام بود اینجا. دکانا بود اینجا مکمل تو اینجا سرک خیر تیشه، سرک پخته تیشه بود. سنگلاق فقط این از این سرک پایین سنگلاق بود دیگه. او ورش دو وجه بود دیگه. سنگلاق مغلان اینجا وجود نداشت. اینجا هیچ چیز وجود نداشت. اینجا مکمل ما او بسته بابای ما اینجا زندگی کرده، پدر ما زندگی کرده، تا ما زندگی کردم. ما این رقم حالت تا هنوز ندیدیم. شماره نقیب جان ما میگیرم پیش ماست. هر کسی که خواست نقیب جان کمک بکنه با ما به تماس شه. ما شمارهش میتم. ما خواهشان عذرن که نقیب جان کمک بکنید و دیگه از بس توانتان که میشه کسایی که دمیجه هست هر کدام ما بعد اندازه خود چیزی که در دست داریم باید اینجا کمک بکنیم. صدقی خداوند شام یک تعداد را نجات داده، یک تعداد را خواسته که با آمدن این سیل از این دنیا بره، ولی هرچی که رضای پروردگار باشه همون میشه. در اینجا یک دانه اسب دیدم که او هم با آمدن این سیل از این دنیا رفته. در پالی از او چقدر انسانهای دیگر رفت و اینی برنده را که میبینین امو رقم امو گپ است نه که خداوند در که نگاهت بکنه نگاهت میکنه. متی جان اینجا بوده بر ما قسم میکنه. متی جان اول خو خدا کنه که غم و تشویش آخرتان باشه. میفهم زیاد جگرخون هستی، ببخشی که ما گفتی از امو بعضی کسا سر اعصابت راه نرم، ولی به خاطر از این اومدم که یک چهار تا گپتان مردم ما بشنوه و ببینه، کم دل بسوزانن از این طرف و طرف که یک چیز بالاخره شه. بله سلام علیکم. متیولا هستم، باشنده می بغلان ولسوالی برکم قریه فولی که فعلا میبینید. این منطقه 22 خانه بودیم در مسجدی که مکمل کل خانه رو نیست نابود کرده دیگه، هیچ چیز نمانده. این طرفا رو ببینید دیگه. از این 22 خانه 8 تا شهید داریم دیگه. 80 نفر خرد و کلان و دیگه سیاست و مرد این میشه دینمی دو اتاق نجات پیدا کرده. البته این دینمی برنده اینمی دو اتاق دینمی جدم پیش سر اینمی دینمی جدم اما سیل اول که آمد دیگه بسیار یک سیل خطرناک طوفانی بود دیگه. هم دو دانه اینمی فامیل ما اینمی نجات پیدا کرده. نصف بر تقسیم شده، نصف بر دیگه اینمی نجات پیدا کرده. معلوم میشه که وقتی سیل آمده دیگه تنها اینمی قسمت نتونسته که مثلا خداوند شما را نگاه کرده. دیگه چهار طرفش مکمل سیل پر بود دیگه. چهار طرف مکمل اینجا خانه بود. همین خانه هم سیل که مستقیم کیامد تقریبا میتونست که ما را این طرف بپرونه. اینور یک کوکایم دیگه بر قیزان و بچه‌ش همون طرف خانه شپراند او را برد. خدا رو شکر که کوکایم قطع پسرش زنده مونده. شکر. دیگه خانمش شهید شده. دیگه بالا تقریبا 8 دانه شهید داریم دیگه. این بر قدرت خداوند دیگه سیلم دو تقسیم شد، نصف شی طرف رفت نصف شی طرف ما در وسط زنده موندیم دیگه. خودت دیگه اون هر لحظه اینجا بودی چقدر یعنی اون وقت آفرینت متی. این مک وقتی ما هنوز برام قسم میکنن که من میگم یعنی اگه اینجا من می شاید ما بیخی دیگه شاید زنده نمی بودم، به خاطر که یک ترس بسیار خطرناک، یک وحشت، یک چیز در وجود این ما مثلا نبودم. برای من قصه کردن که من یالت داشتم اگه من در وقت می بودم چی میکردم. اما آفرینت متی. همه رقم بود وقت کلگی ما بسیار وحشت کرده بودیم، یعنی این رقم ترس بودیم. کلگی گریان میکرد و غص میکرد. کلمه من چندین بار خواندیم که خداوند دیگه ما را نجات بده. بالاخره خداوند نجات داد، عمرمون در دنیا باقی بود نجات داد. شکر که نجات داد. اینجا بعض خیمه‌ای را که میبینم دیگه فعلا در خیمه از فامیلای شما زندگی. بله اینجا کلا فامیلای ما هست. 22 خانه است اینجا دیگه. در می خیمه زندگی میکنیم فعلا دیگه. یگام تو دیگه مقصد کمک میکنه، یگام نه فعلا آورده رویست دیگه. خوش هستیم فعلا خود دیگه. آرزو داریم که یگام تا برای ما کمک کنه، یک جای و یک جایداد و یک خانه و گپسخانه برای ما یک سرپناه پیدا کنه. خداوند مهربان است. به همین خاطر آمدیم که مردم ما ببینن کمک. خیر ببینین. تشکر. تشکر متی جان.
بیاد آقاشون بیا. لوکا سلام علیک. چطور ساعتت خوب است؟ بخیر هستی؟ شکر که زنده هستی. چطور پایکت؟ پایکم دم روزی که سیل آمد داخل اولی بودم قطعی. اشتگاه کم قطعی. اشتگاه شش تا بودم. یک دفعه بچه‌م صدا کردم قولی ها صدا کرد که سیل آمد. از دروازه بیرون بر آمدم. یعنی میشه بود یعنی میشه. این بچه ها کلاگش همی بیاد زده و بیادر و یعنی میشه بالا رو سر میکرد که سیل از سنگلاخش نبره. ما سال کردم که نایش ور خطایشو گرفت. داولی دارم اشتکام گفتم که بیار محمد که ما از اولی برایم. از اولی بود که برام دستی بچه هاگم گرفتم اینجا بچه‌م خواب کرده اینجا. یک سال است. دستی همی تا گرفتم و بغل دستی چپش دستی مادر دستی راست دستی ما. حالا بیا بگیرم. اما خانه را زد اینی خانه که شش نم اینی خانه روش طرف قبله بود برنده بود. از پیش که سیل زد دیوال پیشتم پرید موبایلم پرید برنم پرید زن دادم روش رفت داخلی او بچه ما دستم خطا شد جان شیرین که میخواستم که خدمتش کنم برای دروازم سیل کردم که 3-4 واسه او مثل این خیمور او دروازه در آمد مرم زد خطی شرکت حالا موبایل رو شما کجا اوجا بلد هستین که این تا او مسیتی که از پایان که من طرف دست راست چی داره تیم پوشکلگی است از بالاتر تا میجره مرا در این در شکری که میزنه بالا میکنه خدا رو یاد میکنم خدایا خودت نگاه کنی بعد بچه‌م دیادم میگم خدایا محمد چیت خوب بالاخره که یک جای رسیدم او همیتا دور داد یک مردم ها مخلوقای خدا رو برده یک خانه رو خرابی کردم موبایلش دامج مرا دور داد یک بغل یک دفعه هوش در سرم اومد چشمام پاک کردم لای قصد کردم چشم کمی روشن شد بالا رو سر کردم که من یک جای آوار هستم او این قصد در روی هستم میدم تا خدا شروع دادم که پای چپم اوگار است این پای راستم هم خوب است دستام هم خوب است نشکسته پرت پوچ هستم کالام کلش تر برآمدم از اینجا یک دقیقه 2 دقیقه 5 دقیقه بود خدا گردنم بسته نکنه استاد شدم در اینجا که استاد شدم خنکم گرفت لرزه ورداشت سال کردم که خانه و رقم مثل اون خانه وری در روزه چهله همینجا بی صاحب یک مسلمانی که هست همینجا استاد است خانه کس نیست گرفته دو خانه در آمدم همی یک خانم کندم لای پرس کرد او سیزده کردم یک لباسی پتو بود چی بود همینجا ورخطایی نمازگر روز پستر پیشتری است اما پترا گرفتم سر کلام پاک کردم رویم پاک کردم گردنام جانم دستام جایی که دستم میرسه پاک کردم همینجا بغل دیوار سیل کردم که یک لباس هم مسلمان مونده همش امانت من گفتم که من میمیرم زخمی شدم قورغم میده شده کمرم میده شده پام میده شده من میمیرم اونجا یک جای شاریناو میگه مرا اونجا که بردن اونجا یک بچه کاکا ماجی میسری میگه اینمی خانه‌ش است او را گفتم که آجی بیا جا اما مخلوقا کلش دوباره هم بود گفتم مرا بچه ما زن ما خدا از پیشم برد بچه کلام ما خدا نگاه کنه اونجا کجای خطا کرده است خانه‌اش جدا بود جاش جدا بود دیگه جاست دیگه ما یعنی کمپالا یعنی کالای جان ما ای کسی امانت سگم ما مردم دو بیتی که بعد خنگیر ما در قیامت نشو این واسه تو چی کنم نسیت که دم ما کردم امی کالای مسلمان پوشیدم یعنی پتوگاه کشا گرفتم برآمدم زخمی جانم دیادم نیست پام مایده شدنش یادم نیست درد میکنه را سر بالا شدم امی تا آمدم یعنی میجا آمدم که بچم 2 دکان داشت دمی لبی سرک تا بگم همینجا سادش تیر بود
همینجا آمدم که چیز نه دکان پایان یک دکان دیگه بود و هم رفته اولیو هم رفته یک همسایه دیگه من قاریامین میگه زیرش بسیار جای خوب داشت و هم رفته و شر لغت کرد ایران موندم که خدای رای ما کجا بود یعنی میگه برابر شد دلیل کردم یک کمی کلام نرمال کردم دیدم که رای میته بود امیت مایده آمدم اینجا سال کردم که نه اتاق نه زندگیش خب بالاخره که خدا مایده و اونجا رسوندم جای بیادرام سینیم بیادرام جاش است ما از پیشت میرم شفای عاجل برات میخوایم انشالله که غم و درد آخر باشه ولی غم و درد میگم چیزی که رضای الله بوده امو و یک چیز دیگه تصویر باش که من این یک چیزه که من خودم این شخصی از طرف خودم به خاطر امو یگان پانسمان بخیر باشی این ایرم این کاکای دیگه من میتونم خیر ایرم شما بخیر باشی یک چیز است که این کار به خاطر از این است که هر کدام ما 10 افغانی هم بتانیم یکی دیگه ما را کمک بکنیم امروز ما آمدم بغلان سبا خدا دور داشته باشه در اینجا در اونجا سبا تو کابل میایی با دیدن من اما ترس نیست بله خدا نگاهتون کنه جوان هستین قربانت شم الله نگاه کنه شکر که نفس میکشی زنده است چیزی که رضای الله بوده قربانت شم با عزت باشی با عزت باشی این بچه که مثال که میگی این نگاه جسم سیل پرون را الله خودش مهربان شد اما رقمی که جسم اوچت کرد پرون بود پس دستم هم میتونه رو یک شام چی شده جانش بدنش هم تو جای روش نیست اما بدنش هم تو چی هست اینو درست شفاخانه بوده ببینین تصویر نامکشه نامش محمد جان وی جان صدقه محمد شاه مای های مگر خداوند نگاهش کرده خدا نگاه کرده خدایش نگاهش کرده محمد خدا جان ملائکه این چقدر جای برده من پیشتر فکر کردم که شاید کلان بوده باشه نه جان نزدیک 2 کیلومتر راه رو برده بود از سیل از باد 2 کیلومتر محمد جان برده بود برده همونجا که کشیده خدا ملائکه نگاه کرد خدا نگاه کرد پیشتر ما گفتم شاید کلانتر بوده باشه و من نخواستم گفت که بگیم جمپر اوسو کنین گفتم میشم که ساعتش خوب نه خدای نخسای گبه بود چی نیست بیا الهی شکر که جور هستی حداقل خوب هستی بخیر هستی این از اون طرف دیدم تو آمدی لنگان در فکرم این تو گشت که یک گفتم خیر است دست پای اگر یک ذره این طرف و طرف یا کسر یا من تا مهم زندگی است ولی حال هم به همین حالتش هم شکر تو هم روز بودی همینجا بودم تا ما همین قسمت بودم همین اتاق رو می‌بینی دسر همین قسمت بود نه اولیا میخوام در اینجا بود میخواستم بپرم سر مسجد یا مسجد حجره مسجد بود ما تو ما شاد بکنم دو نفر میبرم سر مسجد در ما اسنا دیگه ما رو ورد داشت دیگه نفهمیدم که گجا رفتم و اندیالم و گجا رفتم ما گجا رفتم قربان سرت شکر که دقل می لبان پر از خنده داری الهی شکر که یک نفر آمد اینجا دیدم چیزی جور نمیشه باید خوش باشه با غیرت باشیم او خدا از جانب پروردگار است نه چیکار میکنه دستکت زیاد اوگار شده کم نه کم اوگار شکر که کم اوگار شده به خاطر این وضعیت که میبینی با کم اوگار شدن شکر میکشی خیر ببینی این ما هم یک چیزا که من خو مقصد همه میکنم که همین دست خالی نمانمت خب قربان سرت بخیر باشی زنده باشی شفا عاجل برات میخوایم شکر که زنده هستی جور هستی قربانت اینجا میشه که شما می طرف بیاین در این طرف که در تصویر بیاین میفهمین یک چیز را براتون قصه بکنم شما در صفحات اجتماعی شاید نه که حتما دیدین یک ویدیو را حتما گپایش هم شنیدین کدام ویدیو را میگم امی قسمتی که ما استاد هستم امی دو درخت کلانه که شما میبینین خوب سبز هم که است تا کمرهای بالایش هم معلوم میشه که عالم سبزیش گم شده به خاطر از اینکه سیل بسیار بلند بوده
اینجا یک مسجد بود، یک کسی در سر مسجد بالا شده بود، یک رقم گپ میزد که اینه باور بکنین دست پای ما در کابل میلرزید. آفرین به غیرت و به شامتش. او آدم اینمی آدم است نه؟ بله اینمی آدم. غلط خونه کردیم نه بله اینمی آدم است. امرای 200 تا میده واسم داخل این مسجد بوده. ای که خداوند چه رقم نگاهش کرد در او حالت که باز ویدیو میگیره که چه رقم اینمی جایی که ما استاد هستیم اینجا دیگه فکر میکنم همین 2-3 چند قدم و شما سیل بود دیگه. اما تو بود نه؟ بیخی صاحب اما تو بود. خیر ببینی این حالا اول همین نام تو به من بگو. بسم الله الرحمن الرحیم. صبرالله نام دارم، از باشنده قریه فلول ولسوالی برکه ولایت بغلان هستم. خانه مانم در پشت سر این مسجد اینمی خانه ماست. اینی قسمت است. خاله چیز نمانده دیگه. جای خیمه است. اینی قسمت است. اینی قسمت باش که معلوم اینی قسمت نه؟ بله بله. جای خیمه و اینمی پرده اگر بیشتر چنار. بیشتر چنار. چیز نمانده دیگه. چیزی نمانده فقط. همینجا ما که در بالا نه میخواستم من میره پرسان بکنم که همین اصل قصه را بکنی و این مسجد هم تصویرها شما در جریان گپای ما تصویرها را هم ببینین از این قسمت. ما وقتی که از بالا از پیش سر مسجد در باغ بودم دویدا آمدم در اینجا که همین تفلکا را بکشم صدای غرس سیل بسیار وحشتناک بود برام. آمدم که اینجا چون بچهای کاکایم از قندوز آمده بودند، بعضی روزا هم اینجا می آمدن موتر دارن رفت آمد دارن. پیش از این که ما بیاییم روز جمعه بود کلاگیشان همیجا بودن، همین تفلکا را سیاسرا را تمامی که اونایی که مربوط ما بودن کلاگیشان از کاکایم از ما را کلاگی را بار کرده بودن و حرکت کردن و مجرد که حرکت کردن سیلم در پیش سر مکتب این دست 5 متری رسید بود. ما سر ذخیره این مسجد برآمدیم. اینجا برآمدیم یک مسجد اما قبلا نیست، بسیار پخش است. یا حالا توش پخش معلوم میشه؟ چرا پخش معلوم میشه؟ حالا پخش معلوم میشه. این ذخیره آب است، این دمی روش. این 4 کنجک است. ذخیره آب است. به سر ذخیره آب برآمدیم اینجا قضیه کاکای خلیفه عزالله قضیه ما همین ویدیویی که اول سیل آمد هم پیشم است، ویدیو میگرفتم. دیوال معلم رحمت این قسمت خانه معلم رحمت بود، اینجا دیوال بود کلان قلعه بود. این را چپه کرد داخل اولیش در آمد، از اون طرف سیل آمد که زد دیوالا رو چپه کرد. بعد از اون ما دو اجرای مسجد در آمدم سرم فارم مقداری را سعی کنم که او چی رقم شد. سعی کردم که فارم ور داشت. پس که می آمدیم همین اجره را چپه کرد. اجره را چپه کرد بعد کلیکین مسجد خداویزان کردیم. برای یک 10 دقیقه 15 دقیقه وری باز این کاکای مسیل چپه کرد و باز خیست و باز چپه کرد باز خیست در کنده توت بند شد. بعد از امور را یک توت است، یک شاخ بسیار نازک است، بعد اونم یک ویدیو بگیرین. او را از امور را برآمدیم سر بام. در داخل مسجد 6 تا سیاسرا همراه 7 تا تفلکا و یک نفر مردم که گارد کلینیک است اونا هم داخل بند ماندن. سیل تا حلقومشان آمد میگفتن کاکا بگی که ما مردیم. بعد ما که بالا برآمدیم یک بچه دیگه هم در بالا بود و را گفتیم که به غیرت این تفلکای در داخل مسجد مونده تو در داخل بیرون استاد است. گفت هر چی که رضای پروردگار باشه گپ خو خلاص از ما. بعد امی بچه که در داخل بود یک تا ایره پایین کردیم، یک تا بچه‌ای که سر چی هم بود پایین کردیم، یک تا ایره از داخل کلکل مسجد کشیدیم. سیاسرا را از راه درخت پیش سر مسجد و او دیگه را قدر رسمان ایگاپات چادر زنا را گرفتیم رسمان بسته کردیم بالا کشیدیم سر مسجد که سیل هم در پیک مسجد میزد. و دقیقاً چند نفر شدین در سر مسجد؟ در سر مسجد ما 7 نفر برآمده بودیم. 3-4 تا سیاسرایی که وزنشان زیاد بود هم سر توت ماندن. قد از اونها دیگه ما نتونستیم اون را بالا بکشیم. خب یعنی در سر توت ماندم تو نجات پیدا کردن؟ نجات پیدا کردن. خب یعنی شکر که نجات پیدا کردن. مگه بالا آوردن نشد ولی نجات پیدا. هم کسی تلف نشد. خب شکر. چه دقیق چند نفر نجات دادی همیشه؟ ما 11 نفر نجات دادیم. آدم با غیرت هستی. به شک به خدا من پیشترم و صدای تو را در ویدیو که من گفتم در کابل میشنیدم. اما تو بود نه کاکای؟ با صدا میکسب ما میخواد همسایه ما سن یکی صدا میکرد ما دل ما بخسته بود. میگفت چند دقیقه بعد میگفت امکان داره که ما هم نباشیم. در میگه بسیار ما مایوس میشیم. اینمی گپش مرام خیلی ناراحت میساخت. میگفتم سایکو چقدر با غیرت و با شامت است ولی داخل بازم به فکر این میشه که یعنی شاید تا چند لحظه ما هم دیگه زنده نمانیم. دیگه همین که من ویدیو را فیلم برداری میکردم این تصویرم پیشم بود که شاید ما قد تلفن برم ولی آنن ما در واتساپ روانش کردم. آنن در واتساپ اینترنت با سرعت کار میکرد. چون که همین روان میکردیم همین دفعتا تک میشه روان میکردن تک میشه روان میکردن تک میشه. اونا در جواب
پدرم مرا بسیار تشویق کرد، گفت تو به جای گپ نزن، هیچ گپی نیست، انشالله سیل کم میشه، تو گپی چرا نزن. و تلفنی هم قدش گپ زدم. من گفتم که شاید آخرین گپای ما باشه و از ما خداحافظی باشه که شاید دیگه نبینیم. عمری ما که در دنیا بود، تا حالی که زنده هستیم شکر میکشم. خدا رو سپاس. خیر باشه، سلامت باشه. میفهمی درست است، ما میفهم شرمنده ما نمیتونیم مثلا یا نتونستیم یا فقط همه خواستیم که دمی درد و رنج و تشویش هم حداقل هم دلتون خالی شه، فقط بین مقه با احترام با پاس وطندار بودنی که ما شما از یک ملک هستیم، مسلمان هستیم، کلمه میخوانیم کاکا، ما از اون موجه دین اینجا آمدیم، فقط این مقدر زیاد چیز از دست ما نامده. فقط خواستیم صدایتان باشیم و بس. چیزی که گپ پیشنهاد باشه از طریق همین کامره تلویزیون آریانا با خدمت است. سلامت باشید. چیزی هیچ گفتنی نداریم، فقط آنچه را که ما داریم تمام سیستمی که کانال آب، سیستم پیپدوانی آب از بین رفته. اینجا آب آشامیدن اینمی لحظه ای که میگیم ما در بوتلکای آب مدنی آب میاریم، این تفلک‌ها در چی است از دریاخانه که آبم گلالود است، با دیگان نهادهای خیریه و گپا کم کم آب بیگان وقت میارن، یک بسته آب میدن. این تفلک‌ها قطعی آب مدنی پرده نمیشه. کسی که جوی آب در اینجا باشه و ذخیره آب باشه و یک بشکه بعد یک هفته آب حداقل یک وضو کردن ضرورت است، این خیلی مشکل است. امیدوار هستم که امیر رقمی که یال توجه دارن کم کم متوجه هستن، امیر ادامه پیدا بکنه و امیر سیستم آب و دیگه مکتب فعلا فلج است که اطفالا مکتب نمیره و اینی سرک میبینید سرک کانکریت است. این خاکبات، این خودی خاکبات بسیار مصیبت زاسی جنجال خلق میکنه. امیال مجرای تنفسی خود ما مریض است، سیستم گلونم درد میکنه، شو گلون درد و یک ما در یک ساعت دو ساعت که اینجا هستیم ما میرقم گلون درد است. نه این فقط توجه حکومت توجه بکنه در مجموع. خداوند روح شهدا را شاد داشته باشه و زخمی‌ها را شفای عاجل نصیب بکنه و برای کسایی که مانده برای از اینا صبر نصیب بکنه. به شک آخرین غم باشه، نه تنها در بغلان، نه تنها در اینی قریه، در گوشه گوشه وطن ما مسلمانان بسته افغانستان غم و تشویش آخر باشه. با عزت سربلند باشه. این تخت خواب است. امی خلاصه نمیفهم چه قسم بگویم، ولی بیاییم قدر یکی دیگه ما را بدانیم، بسیار به محبت و به صمیمیت زندگی بکنیم. سر حال از این زندگی اعتبار نیست. کسایی که دمی تخت خوابیدن آیا زنده هستن نیستن من اینو نمیفهم، ولی ما هم که در خانه میخوابیم باید به فکر از این باشیم که از این دنیا یک روز رفته نیستیم. اما یک چیز دیگه او خو حق است، بریم همه ما رفته نیستیم. کی میفهمه که شب در تخت میخوابی و صبح نه جایی است نه آدمی است و تختم به اینی شکل سیل میره. دختر خوب هستی؟ نامک چیست؟ سنا. چی؟ سنا. اسنا جان، چقدر کالایت مقبول است؟ ها؟ کالایت مقبول است؟ ها؟ خانه شما را سیل نبرده؟ ها؟ خانه شما را سیل برده؟ تو بیا اینجا، تو بیا اینجا. آی نام خدا، نام خدا، نام خدا، نام. خوب هستی؟ آفرین. ایت پولیما بیا. ایت بیا پولیما. آفرین. نامک چیست؟ میترا. چی؟ میترا. میترا یا یسرا؟ میترا چقدر نام مقبول. و این طرف خدا نپرتی کردی ما مفتیم. خب حالا خانه شما را خو سیل خراب نکرده؟ ها؟ خراب کرده؟ هیچ چیز نمانده؟ تو خود جور هستی؟ ولی تخت از کیست؟ از خودتان؟ خو ای چیت میشه؟ خب نام خدا بیا تام بیا کرسه تانه یک دانه پیسام بتم. آفرین.
باش تو که نه اینی است تو، اینی است تو، اینی هم است تو. صحیح است؟ آفرین. خب باش تو که پرسان کنم بیادر بیا تو که ما گفتم تصویر مشکل نداشته باشه. بیا خوب هستی جانا که جور است؟ همین تخت از کی سوالی را بو که این نفرای زمین زنده است یا نه؟ تخت زنده است الحمدلله. الحمدلله. مربوط خودت نشه؟ بله مربوط خودم میشه. بخی امیر دیدم یک رقم ولی رضای الله بوده که به این شکل شو امیر بخی میبردی از زمینه که بخی می آدم میبینه تاثیر میکنه اونجا موتورسیکل ببین که مانده موتورسیکل از بالا آورده موتورسیکل چطور که تخت تو ماند دیگه چیزای از این چی شد چوکات اینم خانه مانده بود دیگه چیزاش نیست این اون خانه بود همه کشیده این از خانه ایجا کشیده از خانه نه اینجا دان کلکین کشیده بود مو بود بیرون خب داد کلکین آورده بود خانه از اینجا معلوم میشه که گل پرست پرست گل پرست مکمل ببینه اینم یک یادگاری و یک تاریخ است یک زمانه شکر که جور هستی که قایم شکر است پای که توگار شد همون گپی که سری گفتم پیشتر وقتی هم صبر الله مصاحبه که میدادین اما 3 نفر ما بودیم یکیش که دستیل و گلتر بودم و پای ما اون سر مسجد که صبر الله جان ما یکیش خودم برو لای شکر که بخیر تیش همو بیادر زادم میشه دیگه خیر است ما به حساب یمی که یمی یک 10 تا 34 4 تا رقم طفل بود امینا را نجات داده بتونیم اگر رضای خدا باشه خدا از ما راضی شوه یک مازدار داشتم مازدارم همین تو دیدم کشی سیل سراچه داشتم اردش مازدار و اونجا گیر سال در بین چی چپک در قدیم رقم مانده ملوچی همینجا هست دیگه همین امنا را نجات دادم امنا را اول الله باز ما کمک شدیم همین خدا خیر نصیب بکنه قصر صبر الله جان کرد همه کمی همین جان مهم است دیگه کل چیز جور میشه ولی درست است که اقتصاد ضعیف است این یک جگرخونی است ولی به اندازه جان نیست شکر که بخیر گذشت قصه هیچ چیز نیست با عزت باشید شما سلامت باشین خدا کمت نکنه شکر که بچه‌ت زنده است تخت بالا پسش دیگه تخت افتاد بچه کلانم مدیر تدریسی 15 انجینری چه دستم نام خدا دیگه شان دیوار درسم خواندین ماشاءالله ماستری هم گرفتم از کشور ایران گرفتیم نام خدا چند روزم دیگه از وظیفه مونده از شنبه به بعد قبل از وظیفه مونده ان شاء الله بخیر زود بری پس طرف وظیفت ان شاء الله که بخیر ان شاء الله بخیر غم و درد آخر باشه آمین این کاکای مثلا سرمعلم سبب الله او بیادر زاده مسو بیادر زاده خیر باشه دیگه این خانه اوست این 4 5 6 خانه خیر خدا مهربان است هیچ مشکلی نیست خداوند خودش کمک میکنه خوش باشید سلامت خدا خداحافظ پیاله نداریم که شما یک پیاله چای بده همین چریک تا که تو لبان پر از خنده میبینیم و ما کافی است خوش باشید بابان خدا خوش باشی افتخار ماستی شکر که داریم با عزت باشی خداحافظ بسیار مانده شدیم کمی کاستی را ببخشید در پالی ما پدر بزرگوار که میبینین کاکا بگویم پدر بگویم به نام سرمعلم صاحب مشهور است به ما کوتاه خود یک معرفی بکنه که واقعا سرمعلمم بوده یا نبوده این را میخوایم بفهم بعد از او یک چیز برای ما به گفتن داره یا میخونه زنگم آمد اگه زنگ کمک باشه هرچی آجلو کش بکو خب باشه خیلی بله امیر دلار خیمه دنیا اولی پیش خیمه سرمعلم صاحب خدا یک معرفی بکنه این جانب عیب الله محیا سرمعلمی که ما 3 سال در سایه زره باید سرمعلم ایفای وظیفه نمودم و بعد از او در لیسه فلول تبدیل شدم به حیث سرمعلم در مدت 10 سال تقریبا 10 سال ما ایفای وظیفه نمودم و بعد از او به حیث معلم چون همی کارا بسیار خسته شدم و یک شاگرد خود به حیث سرمعلم تعیین کردم و خودم به صفت معلم تا والده اضافه
بسیار تشکر سرمعلم صاحب. لیسا بود یا دوره ابتدایی؟ ما در دوره ابتدایی بودم. باز در لیسا رفتی؟ بعد لیسا بود دیگه سرمعلمی دوره لیسا علیده بود، در لیسا ابتدایی علیده بود. خدا خیر نصیبتان بکنه. یک عمر خدمت کردین بر اولادی وطن، بخصوص دمی قریه فلول. محیط و منطقه مصدر خدمت به خاطر در جامعه خود شویم و تمام تلاشی که داشتیم از واسه قدرت ما پره بود. ما از این نوع تلاش خود دریغ نورزیده و درای رفاه وطن زحمت. خدا خیر نصیبت بکنه سرمعلم صاحب. دیگه گپار امرای وطندارای جا قصه کردم او باشه یک طرف، ای که برای ما کدام چیز دکلمه میکنی ما هم از دل جان مشنویم. قلم به دستا همیشه در هر شرایطی که باشه یک چیزه که به روزگار، به خود، به محیط نوشته میکنن. ما شاعرم نیست، شاعری هم ندارم، یک قلم نیمکله دارم. خواهش میکنم. خاطر از که همین وقتا اعصاب ما هم بجا نیست، یک چیزی میبخشه کسایی که میشنون. اگر سکتگی داشته باشه ما رو مورد عفو قرار بدید. تاج سر هستین در چنین شرایط، در چنین شرایط بسیار مشکل است چنین چیزایی را آدم دکلمه کنه. یک شعری نیمکله رو نوشته کردم. خیر یک شعری نیمکله رو نوشته کردم. میره بخوانم او را برام سرمعلم صاحب. بخوانش میگیرم. قربانت. بسم الله الرحمن الرحیم. 21 سوری 1403. البته 21 سوری به خاطر میگیم روز جمعه ساعت 4 بجه عصر امی سیل خانمانسوزی که در این منطقه آمد امی دامو تاریخ بود. فلولم را ببین لمباده گشته، اثر و سامان به سامانه گشته. فلولم در میان گلشنها همچو شمی به پروانه گشته. فلولم با این همه زینتها خراب و ویرانه گشته. فلولم چی کردی پیر و جوانت را، هم پریشان و ماتم زده گشته. وفا ببین دوستان را در میان مردم هم به خانه گشته. فلولم ماتم انگیز شده امروز، همه به خانه و به آشیانه شده امروز. یکی در غم فرزندان خیش میگیرند، دیگری به پدر و به برادر گشته امروز. یکی پریشان به حالی عزیزانش، دیگری چشم خونبار دیوانه گشته امروز. با تقدیم احترام این جانب حبیب الله مهیا. تشکر. خدا. در پهلوی از این که اینجا گپای خیلی جگر خون کننده داشتیم، این مادر را که میبینید در کنار ما گپای بگفتن داره، میخوایم از پیشان بشنوم و در اینجا بودن اما وقتی که سیل آمده. مادر جان خودت خوب هستی؟ تشکر. یک کمک بلندتر گپ زده میتونی؟ میتونیم. بخیر باشی. حالا صحتت خوب است؟ خب شما همینجا بودین که فامیل؟ فامیل اینجا هستیم. خب چند نفر همراه فامیل اینجا بودین؟ کدام از فامیلتان خود کس زخمی خدای نخواسته شهید نشده؟ نه شهید نشده. بخیر زنده خانه 25 بزم حرام شد دلار جان. 25 بزم زاد حرام کرد دیگه. امیت کل باشه خانه ولی من هیچ زندگی من دیگ مونده من تا من چیزی که زندگی بود دلار جان که رفته. دم قرصان سه یک مستفید دارم که بیو شغال ساخته کرده. اونم بیچاره واجیانو پیدا شده تیار انداخت در قندوز بوده خطایی کرده کم مثلا. اینو ولی جامعه کی هستو؟ او کی؟ مردم بوی ما. مردم ما. خب شاورتان؟ شاور یک ضعیف نساق مردم است. او زخمی شده؟ زخمی شده نیم قد در این لای در این چلا غلط بیخت نساخ در است که پاگ بده مرده تیشن در تیار انداخته بوده خطایی کرده قندوز بوده. یعنی چهار شکو در تایمو قندوز گموس. حالا احوالش داری خوب است؟ ما فهمیدیم که هستم اینجا. خب شکر که خوب است. شکر خوب است. خب دیگه کسی خوابگار نشده؟ نه راست خوابگار نیستم. 25 بزم آرام شده دلار جان. دیگه چیزی می‌خواست پای خانه هم تا در این سیل نه اتاق مونده نه زندگی مونده نه مال نه. تنها امی شما مالدار بودین، بز داشتین 25 دانه. اکسی تا بودم 5 تا زنده مون 25 تا آرام شد. 25 دانش سیل بود. 25 تا هم سیل بود در این چلا کلا هم مسئله کندخته. در این عقل که بودم تا گردا او پوشه مودا.
این رقم شد داره کل سر بنوش ام در خودت هم همینجا بودی؟ خودم همینجا بودم ما در کوبر و دادیم بلندی بعد میکنم گیرخت رفت در بلندی برای عملا که در نقل کل آرام شد این رقم شد سعی مادر جان تا به حال چی کمک شده برتان؟ دمو هیچ کمک نشده یک کلچه این کارتانو یک کلچه این نخل نشانه عمو داد داشمونو بیا نه دمو خیمه داد نه توشک داد نه کرپا داد یک یعنی خگار پرود دچه جنجال گرفتم پیشان گرفتم دیگه چیزی ما نرسید مردم بودی است بودی دمو چیزی نداد خب گفتن میای چیز برتان چیز ما نگفت؟ چیز نه داشتیم نام تا شیشتیم البته لبی در زمان آورد دمو میدیا نه پلیس دیم نه پیسه که مردم دیدیم که داده سر من خلاص دلایل در آورد میدیا تا دیدار که نمازیش مت بس عمر بالا برم الان مسلمانی صاحب تا که من در خانه بشت که من نور خیر باشه حالا چی میخوای فعلا چی ضرورت است که باید برتان بیا مردم کمک کنن؟ ظرفی خانم نیست خیر خوردنی بخواد آورد بکار روغن بکار برنج بکار یعنی زمان خورده بار بکار ده سرایال چی است؟ پایسا بکار گفته کام سن گاسیل خانه بکار از بگو قوقایی که داشته بود دو خانه من برده خانه بچه‌م برده خانه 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 زنده هزار جان زمان ما بریم اولی ما تابع اگر می عکاسی میکنیم همه هستیم که شما هستین دیگه هستین یعنی ما چی رقم کنیم دیگه خیر ببینم بسیار تشکر چی هستی مادر جان؟ این خیمه زخم چی هست؟ نشدن زخم داره اینجا این خیمه پولای مردم کمک داده که بچه صغیر کبیر و بسیار بودگی ابو پشاگ چی بدار بخوره مرد انت نمی سیلی تکل بلیج بر بده بچه با خدا که مرم در جان دختران نبود سالی چه پولیس کل بر نه تاثیر رابیر صغیر کبیر زندگی دمون نمونده گفتم یه دیگ دارم یه دارم یه قالین دارم نه گفته که در بدر 13 سال گندم دارم روغن دارم چند کلم در میدان مونده میشتیم ایران مونده بخدا کو دلسوزه که مورا بگیره ای خان ای خان کلونا بخران بگیره ظالما را میده غریبا رو میگه دقیقاً خودش غریب یاد نمیکنه صغیر کبیر یاد نمیکنه باش هم دل خدا دیتا در بدر قر غضب بود سر و نمیبرد گالی سعید نمیشید بمبر بود سیر بودیم گشته بود در شالی خمون بودیم بود و خدا که در نار خوردن نمی کلای تنها کلای مردم توکل ما پروردگار به می خاطر آمدیم که مردم ما ببینن کمک بکنن بتاكوي فوق رك خذ كلام مع المعرض ضد كتيك او بتاك بعثها بوليس كافو هي فوق رك شيء لازم نقول شلون بدي عاد تمام كل شيء خیر باشه تشکر مادر جان تشکر خیر است شما تا باشه خدا روی خیر نره شما ها تقوی سر خیال چیز غریبه میگه خیر عکس باشید خدا کم ان عکس باشید خدا کم خیر ببینید خیر غم درد آخر باشه غم درد آخر باشه جمعه کس مورا این بخی چی نمیرم یاد نمیگیرم خیر این کمکارم که میبینین مربوط به سرمیاشت میشه. در کنار ما مسئول کمکای سرمیاشت در ولسوالی برکه قریه فلول ایستاده هستن اینجا. میخوایم بفهمیم که تا به حال چقدر کمک کردن و از این به بعد چقدر کمک میکنن. بسم الله الرحمن الرحیم. نام دکتر جان محمد است، رئیس سرمیاشت ولایت بغلان. وقتی که حادثه پیدا شد ابتدا ما رضاکارای خود و مدیر خود را جمع کردیم، عاجل رفتیم شهیدا را انتقال دادیم. بعد از او باز برای 2000 نفر در مدت 2 روز مواد خوراکی از قبیل کباب و پلاو اینا را تا آب و برشان آماده کردیم. بعد از او باز 109 خانه را پریروز در بغلان مرکزی تقریبا 6750 افغانی برشان دادیم و با 250 خانه را اینمی موادی که شما میبینید از قبیل کمپل است و سیت آشپزخانه است و سیت حفظ صحت و 2 تا ترپال است، اینا را برشان همکاری کردیم. و امروز هم 250 خانه را که در قریه فلول ولسوالی برکه یعنی مواد را که نامش گرفتیم ایران برشان توزیع کردیم. و قریب است که ان شاء الله معترض دراز به مدت 300 خیمه آماده را است که 300 خیمه را به مردم توزیع میکنیم به خانوالا و 100 خیمه دیگر آماده را است که او را هم یک کمپ جور میکنیم که به صورت دوامدار به مردم غذایش، نانش، آبش همکاری کنیم. و امیال هم تیم‌های سروی ما در ساحه است که سروی را تقریبا یک تعدادش سروی کرده و 1000 فامیل تا صبح خلاص میکنه. به 1000 فامیل ممکن صبح بعد از پیشین یا دیگر روز همکاری کنیم و ان شاء الله همکاری ما دوامدار است و نیست که یک روز 2 روز باشه، ممکن که بسیار با دوامدار اینجا باشیم. گپی به گفتن نمونده؟ بخیر باش. بسیار زیاد تشکر. سلامت باش.
مرا این سنگ جلب توجه کرد. یعنی این سیل به حد قوی و خطرناک و موج بسیار بزرگ داشته که این سنگ به اندازه قدم است. اگر بگوییم که وزن این سنگ چقدر است، شاید 5 تن 6 تن بیایه. کی میفهمید که این قریه فلول این رقم زیر و زبر میشه؟ بیاییم که قدر یکی دیگه ما را بدانیم. و از طرف دیگه جالب است، این درخت در قریه فلول به نام پنجه چنار است. این پنجه چنار را ببینین که اندازهش چقدر بلند بوده. شدتش خو سنگ گفتم، اندازهش چقدر بلند بوده که تقریبا اگر متر شوه شاید که 8 متر یا 10 متر بلندی او یا همی سیل که آمده تا اونو قسمت ها رسیده. آفات طبیعی هر قدر که بگوییم باز هم رضای الله بوده. اینی بزرگوارا را که میبینین تکه مانده از لده اینجا ششتن، یک دقیقه میتونم امرایتان گپ بزنم؟ اجازه است؟ بیا خیلی اینجا کمک اینجا بشینیم یک دقیقه. این در بینتان میشینم، اجازه است؟ خوب هستین؟ بخیر گذشت؟ شما هم خوب هستین؟ شکر. بکنیم خودت خوب هستی؟ جانکت جور است؟ انشالله که در بین کسی شهید نداده باشه. یک تام یه داده. یک تا داده. خداوند مغفرتش کنه. چیزی که رضای الله بوده. بخیر باشین. ما در اول گزارش هم گفتم که من نمیفهم در این گزارش چی پرسان بکنم، ولی حداقل میخوایم که دل همی وطندارای ما که در اینمی قریه فلول در ولسوالی برکه زندگی میکنن خالی شوه. چیزایی که با گفتن دارن. کلتون از همین منطقه هستین؟ از همین جسم خب یک ما یک زخمی ما دادیم. خب خودت یک زخمی داری؟ بله بله. حالا خود صحتش خوب است؟ سیل برده سیل کشیده. حالا خود شکر خوب است؟ حال خوب است فضل خدا. شکر که خوب است. شکر که خوب است. الهی شکر. چند سال از دمی قریه فلول زندگی میکنی کاکای؟ البته ما 75 یاشمان در 75 ما یک سیل جارا گفتنی در داخل چی هم مطرف در گناه شده اتونان نه کدام بتونان دم قدر سال؟ دم قدر. اینی دیگه یعنی اولین بار است که یک سیل خطرناک آمد؟ اولین بار در سنه 103 103 103 اما تو یک چیز دیگر رو میخوایم بگویم. امی روز که سیل آمد خود دمی قریه بودی؟ من نماز میخوانیم، نمازی ما نمیخوانیم، نمازی ما مدرسه جامی داشتیم. ای مدرسه جامی نماز خوانیم در جمع آرام خانه میرسیم آسمان هفته بعد از اون دیگه قسمت پیدا شد. آسمان هفته و یک دفعه‌ای باز ابر شد؟ ای برابر شد. بعد از اینکه ابر شد باران شد یک دفعه‌ای دیگه طولان شد. طولان شد. طولان شد. از اونم دره. اینمی دره را که ما در اول گزارش هم گفتم آخر دره یک نام دیگه داره، نامش یادم رفت. سایه دره. نام سایه زاره و مزار پیر. سایه زاره و مزار پیر. ام کوی بر. اونم کوی بر. بیا لالا بیا. ما در اول گزارش گفتم ما فقط میخوایم که کسی که چیزی در دل داره او را باید بگویه. برای شما برسانم که حداقل هر کسی در حد خود بتونه یک کار بکنه. بیا در پالین بیا. در غمتان شریک هستیم. جگرخون هستیم. متاثر هستیم. برای من نامت بگو. ربانی جان. اینمی خانه از خود ربانی جان است. خودت کجا بودی ربانی جان روز سیل؟ خود ما در ولسوالی خواجه بهادین تخار بودم روزی که سیل آمده بود. خواه
بعد از او اینجا فامیلتان اینجا زندگی میکنه؟ اینجا فامیل خود ما از پدر ما والده ما اینجا بودم. تنها یک فامیل خود ما تقریبا یک ماشین بود خواجه باوالدین بوده بودم. خب شکر که اینجا نبودن. شکر فضل خدا که نبودن الحمدلله. یعنی ببینین که خداوند اگر نگاه بکنه یک چیز بانه میشه که آدم یک جای باشه اونجا یک خطر باشه، یک چیز بانه میشه که آدم از اونجا بره سفر کنه یک جای دیگه بره که از اونمو آفت دور باشه یا از اونمو بلا دور باشه. بله سوا همین خود پیشنهاد رحمتی پدر بود، گفت که از اینجا برو که راه بسیار دور است، حداقل 3 ماه بعد یک مرتبه بیا که بسیار سرگردان میشه. ما یک مرتبه میرویم سری وظیفه بسیار مشکل است. یعنی اگر واقعا فامیل تیجا می بود امروز بدون شک خداوند رو دراز بتشان امروز نمی بودن. بله بله طفلای ما خرد بود، زن ما دیگه نمیتونست که جان خود بکشه و بکشه، دیگه مشکلات زیاد بود. بخیر باشی. حالا فقط آمدی که از خانه هیچ چیزی نمانده دیگه؟ نه هیچ چیز نمانده، فقط تن از اون طرف یک دو تنوری باقی مانده که اون داخلش تفسیر معارف القرآن 10 جلد است، نفهم از برکت از مونده یا یک کلام نراده که از طریق پروردگار رفته بوده و مانده، دیگه چیز نمانده. بخیر باشی. چیز کمک برتون شده؟ یک ایده کمک از طرف امارت اسلامی بر ما شده که مثلا طیارهاش پرواز کرده، زخمی ما را انتقال داده و دیگه ایتو تیم بررسی صحیح نیامده که جایی که سیل زده شده شهید داده او را صحیح بررسی بکنه. ما از امارت اسلامی و از دیگه شبکه‌هایی که در افغانستان هست سپاسگزاری میکنیم، تشکر همین اندازه هم که به ما رسیده کرده بازم تشکر. اما ایده از جسد ما، ایده از شهدای ما زیر خاک باقی ماندن، دیگه ایده ما را صحیح برشان بررسی نشدن، صحیح برشان کمک نشدن. از هر شبکه و مثلا هر امدادگری که کسایی که بیکار هستن، مثلا مصروف شهیدشان نیستن، مصروف خانهشان نیستن، مصروف میتشان نیستن، اونا دمش میده و تو فکر میکنه که امینا هست. اگر در حقیقت فکر بکنه کسی که شهید داده، کسی که مرده زیر خاک مونده، و کسی است که در یک جا چرت زده شیشتگی هستن، دیگه چرا نداره. بسیار تشکر. به اینمی آمدیم که اینمی گپایتان بشنون. حکومت ما، مردم ما، هر کسی که چی میتونه براتون بکنه. تشکر. ما از امارت اسلامی خیلی سپاسگزار هستیم. بازم دیگه از دیگه شبکه‌ها هم سپاسگزار هستیم. بازم کوشش می‌کنیم. بسیار تشکر. بخیر باشه. ما معذرت میخوایم از اینکه اگر شما با دیدن این گزارش ما ناراحت شده باشین، اما به عنوان یک گزارشگر، به عنوان یک کسی که وظیفه ماست، در هر حالت باید گزارش داشته باشیم. هر نقطه دنیا که باشه بریم اجازه داشته باشیم یا وطن ما را اجازه داریم در هر گوشش بریم برای شما گزارش بسازیم، ولی گزارش‌هایی که ناراحت کننده می باشه. من میدانم که شما ناراحت میشین بدون شک. این وطندارای ما بیگانه نیستن، اینا مزمی خاک هستن. دقیق که ناراحت میشین. ما از نزدیک قریه سایم و دره که مربوط به خود اینمی قریه فلول میشه از بالا شروع کردیم تا به این قسمت پایینا که شما میبینید که تا درخت‌ها را از عمود دره ها تا به می قسمت آورده. هنوز هم میپالن. اونو بچه‌ها پیشتر هم این قسمت هم میپالیدن که این مثلا چیزهایی را از بالا آورده باشه. کنده های درخت تا به اون قسمت. اون قسمت ها را ببینید. و این طرف یعنی کل جای تبدیل به یک دشت شده. اما ترس دشت و بیابان که میگن، اما ترس اشتباه نگفتیم نه؟ تبدیل به یک دشت و بیابان شده. جایی که خانه بود، مردم زندگی میکرد، یک تعداد را خدام رو دوباره داد هستن، یک تعداد که وقتشان پوره بود از این دنیا رفتن. خداوند غریق رحمتشان بکنه. دعا بکنین برشان، برای کسایی که زخمی هستن هرچی عاجل خداوند شفایابشان بکنه. ما میگم که به پایان اولین گزارش ما از بغلان رسیدیم. ما قرار است چند روز باشم و میخوایم که گوشه گوشه بغلان چه گزارش‌های ویژه و چه گزارش‌هایی که مردم ما در سیلاب‌های پی در پی متضرر شدن. گزارش‌های دیگه هم براتون داریم.
ما را از دعایتان فراموش نکنید.